वेख्यानो नजर कोई आवे ना अखियानो नजर कोई आवे ना अखियानो तू दिसदा तेनू मेरी नजर लग जावे ना अखियानो तू दिसदा من دارم واقعیت خودتو بهت میگم. همه یه روز وقتی اسم خدا رو ذکر میکنی حتی اندازه یه دونه یه تسبیح بهش اعتماد نداری، وگرنه الان داشتی دعا میکردی نه اینکه واویلا کنی. این تسبیح رو دور بنداز و بهش اعتماد داشته باش. به خدا قسم دخترای تو صحیح و سلامت خونه میان. منم به همین اعتماد همیشه منتظر بودم و اون دوباره پسرمو به هم برگردوند. شما کجا بودین؟ دارم میپرسم، دروغ گفتین. کجا رفته بودین؟ خونه جناب شیخ. بسم الله الرحمن الرحیم. چطور شده؟ خوبه؟ خوشمزه است؟ یه خورده سوخته بود. حتما با یه سوختگی داره نه؟ نه کاملا خوبه. راستش من سرگرم حرف شدم. دخترها بازم اومده بودن. اون دوتا داداش رنگرز که هستن، دخترای اونا بود. دیگه با اونا سرگرم شدم. یه دخترشون قرار ازدواج کنه، میخوان من استخارشون رو بگیرم. گلسو؟ حبیب الله اون یکی دیگر رو دوست داره. اینجا همین جوریه. اینجا عاشق یه پسری مثل شاهرخ خان میشی، اما ازدواجت با کسی مثل یه پسر کارگر مغازه‌دار میشه. با پسری که اینجا هم همین جوری میشه. اما با این دختر نباید اینطوری بشه. چقدر خوشبوه. تقریبا 3-4 هزار روپیه‌ای هست. مامان یه بار بوش کن. ای بابا کافیه، این عطر عادی نیست که، تبرکه. برو اینو با احتیاط بالای تاقچه بذار گم نشه دخترم. هر وقت تو خونمون مراسم یا مولودی بود اون وقت هممون از این عطر میزنیم. ولی من هنوزم به شما شک دارم. این عطر رو حاج خانوم بهتون نداده. شاید از جای دیگه اومده. واقعیتو به هم بگو، وگرنه الان باباتو میفرستم خونشون. وقتی اونجا رفت دست شما دوتا رو میشه. واقعیتو به هم بگین. بفرمایید زنمو، برین بپرسین. پس چه نیازی بود یواشکی بریم؟ واسه شماها که مهم نیست ما دوتا تو امتحان قبول بشیم یا نه، اما برای ما دوتا خیلی مهمه. خب یکی از ما رو با خودتون میبردین. بی خیال مامان، شما رو کاغذ می نوشتین و دست داداش هارون رو میفرستادین واسه یه دعا کردن. مطمئنم با همون نمی اومدین. اگرم می اومدین مثل زنای دیگه باید تو صف منتظر می بودیم مگه نه؟ ما رو حاج خانم تو آشپزخونه‌اش نشوند و برامون شربت هم درست کرد. حیف که گوشیم نبود وگرنه سلفی می گرفتیم. آره حتما همون با تو سلفی میگرفت.
میگرفت مامان، اون خیلی خوبه. از اون آدمای مغرور نیست که شما فکر میکنی. واقعا؟ ولی حاج خانم که حتی با کسی حرفم نمیزنی. اون خیلی خوبه زنمو. شما هم باید حتما ببینیدش. تو چرا اخمات تو همه؟ گلسون دارم با تو حرف میزنم. بله. تو چرا انقدر ساکتی؟ راستش مامان داشتم فکر میکردم که اگه دعای حاج خانم قبول نشه پس ما چی کار تو کنیم؟ بکن شده از دهنت یه حرف خوب در بیاد. همش حرفای مزخرف میزنی. زود باش دیگه، برو بذارش رو تاقچه. اونا غیر از فامیلاشون به غریبه دختر نمیدن. درست مثل ما. تقریبا. بعدش چی شد؟ نه تو با کسی ازدواج کردی که میخواستی و نه من. اون قبول نمیکنه. اون قبول نمیکنه. اون حرف تو رو قبول نمیکنه. آره قبول نمیکنه. جدی میگی؟ اون آدمی که تجارت به این بزرگیشو بدون مشورت با تو پیش نمیبره حرف تو رو قبول نمیکنه؟ این مسئله ازدواج دخترشه. تو اینجور مسائل خیلی حساسن نوربانو. یه غریبه را قبول ندارن. این چه حرفیه؟ حبیب جان عزیزم، این آدم با هر قبیله‌ای، با هر مذهبی و با هر قومی معامله میکنن، ارتباط برقرار این که میکنن. مسئله کاری نیست. این مسئله کاری نیست. تو مسئله ازدواج فقط تا حد استخاره کردن حرف ما رو قبول دارن. اصولا اونی باید استخاره کنی که مشکلی داره. پس اون چرا ازت راهنمایی میخواد؟ چون بهش اعتقاد داره. از این اعتقاد استفاده کن و از طریق استخاره این ازدواج رو به راه کن. تو اصلا میدونی داری چی میگی؟ این کار اشتباهیه. اشتباه تر از این نیست نه؟ دختری که داره ازدواج میکنه از ته دل راضی نباشه. اگه اینطوری بود پس تو مذهبمون چرا از خود زن جواب بله رو میشنون؟ وگرنه رو کاغذ اسمشو مینوشتن و ازدواج میکردن. ببین اینجا اینجوریه. دخترای اینجا هر لحظه ممکنه یه خانواده‌ای ازشون خوشش بیاد و با هم وصلت کنن. و همه ی عمر زیر این بار وصلت میمونن. با یکی دیگه زندگی میکنن ولی به یکی دیگه فکر میکنن. من نمیفهمم تو چرا انقدر به این مسئله حساس شدی؟ چون که من به اون دختر قول دادم که با کسی ازدواج میکنه که خیلی دوستش داره. میدونین اونا تدارک عروسی رو شروع کردن؟ چی؟ قبل از جواب بله؟ آره والا دخترتون عروس اون فامیله، اون همه چی رو تدارک میبینه. این خیلی خوشمزه شده. کی درستش کرد؟ عزیز دردونتون. به به مینو خیلی خوشمزه شده. نه خیر این نه، مهرنگار درست کرده. اون از کجا عزیز دردونم شد؟ میدونین اون چه میگفت؟ میگفت وقتی شوهرت جوان بوده من میومدم پیش مادر شوهرت قرآن میخوندم. مزخرف میگه، دروغ میگه. اون اصلا قرآن نخونده. اگه قرآن میخوند الان زندگیش این بود؟ مگه نذر کرده بوده؟ نذر نکرده بود، واسه دخترتون درست کرده بود، ولی اون نخورد. میدونی که منم به غذای اون اصلا لب نمیزنم.
ولی خیلی خوشمزه است. میخوری؟ این چه حرفیه میزنی دایی جان؟ توبه من به غذای اون زن حتی دستم نمیزنم. آفرین، این شد حرف حساب. راستی پسرم، تو با شیخ در مورد استخاره واسه تاریخ عقد حرف زدی؟ بله به جناب شیخ گفتم. خب بالاخره این بار بیان از همون تاریخ عقد رو میخوان، مگه نه؟ در ضمن تو به حمزه هم بگو باید از قبل بهشون بگیم تا اون بتونه بیاد. اون نیاد بهتره. چرا پسر؟ چرا اینجوری میگی؟ اونو تو عروسی ببینم دلم میشکنه خان داداش. در ضمن من از بچگی گلسوم و عروس خودم میدونستم. ای بابا، این حرفا رو بیخیال. خداوند خودش زوجا رو انتخاب میکنه، این دست خداست. یه دختر دیگه پیدا میشه، مگه دختر کمه؟ تو فقط واسه گلسوم دعا کن. زندایی جان یادتون نره هنوز استخاره شیخ مونده، تصمیم نهایی اون میگیری. آره اینم هست، ولی انشالله که تصمیم خیری باشه، فقط دعا کنی. دیر وقت شده، بیا بخواب. میا، اما هنوز ذکرم تمام نشده. تو ذکر نمیگی. به نظر من حرفای من ذهن تو درگیر کرده. دقیقاً خانم. پس درسته؟ تو هر جور صلاح میدونی همون کارو کن. اون دختر بالاخره یه جوری زندگیشو میگذرونه. من به خاطر اون دختر نگران نیستم خانم. من به فکر زندگی تو هم. چرا؟ تو امروز یه حرفی به من زدی نوربانو. نه من با کسی که میخواستم ازدواج کردم، نه تو. ببینم تو زندگیت کسی و اگه من بگم آره؟ پس به خدا سوگند میخورم که اونا را به هم دیگه میرسونم. هیچ وقت فکرشم نکن. من به روح بابام سوگند میخورم تو زندگیم حتی به یه مرد نیم نگاهی هم ننداختم، چون که هیچ کس این لیاقتو نداشت. من فقط بابامو دوست داشتم و بعد از اون تو رو. اون لحظه فقط احساساتی شده بودم. تلاش میکردم کلماتی رو بگم تا غم اون دختر رو بتونم بهت بفهمونم. نمیدونم ولی خیلی از اون دختر خوشم میاد. معصومه، خیلی ساده است. الان دیگه ذکرتو تموم کن. بقیه حرفا رو توی اتاق میزنیم. اسم اون پسر چیه که این دختر میخواد باهاش ازدواج کنه؟ بلال. इश्क ते आतिश दो में ऐन बराबर जरा इश्क दाता चंगेरा इश्क ते आतिश दो में ऐन बराबर जरा इश्क दाता चंगेरा आतिश
इश्क साड़े तन में आतिश पानी बाबू जाए पर इश्क दादा रूकेड़ा गुलाब फरी شیخ بزرگمون جناب محترم حبیب الله خان درخواست کرده که تو رو ببینه. مامان چیه بگو؟ این ظرفای خاله است، ببرم خونش؟ تو چرا میبری؟ هارون میاد میبره. مامان باید یه تشکری هم بکنم دیگه. لازم نیست اونجا بری. باشه پس از دم در میدم و زود برمیگردم. باشه گفتم که نمیخواد بری، حتی نزدیک درش هم نمیشی. از زنمود بپرس که اون چقدر به من بی احترامی کرد. مامان شما با زنمو هم دعوا میکنی ولی هیچ وقت از حرف زدن با اون منعمون نکردی. با رابعه که نسبت داریم. منم با اون نسبت دارم، اون برام مثل مادره. هارون بیا این ظرفای مهرنگار رو ببر خونهشون، هزینه کلاساش هم حساب کن. واقعا که مامان حداقل همون یه ماهو پرداخت کنید. خب همون 26 روز رو پرداخت میکنم دیگه. این کاری که الان شما میکنین کار خیلی زشت و ناپسندیه. برو بابا به کارت برس، دخالت نکن. چی داری میگی هارون؟ چرا اون جناب شیخت اینو صدا زدی؟ خب ایشون دلیلشو به من نگفتن. خب برو ازش بپرس اون با پسر من چی کار داره؟ خاله جان حتما کار خیریه. از طرف خودت چیزی نگو، برو ازش بپرس. برو. من نمیتونم ازشون دلیل بپرسم. اون هرچه امر میده من همون انجام میدم. امر اون برای تو درسته چون مریدش هستی، اما ما نیستی. حرفتون درسته خاله جان، اما الان شما آبروی ما رو حفظ کنی، خدا آبروی شما رو حفظ کنی. من نمیفهمم اون با بلال چه کاری میتونه داشته باشه ها؟ ببینین خاله جان، برای ایشون 1000 کارگر هست که از صبح تا شب بخواد خدمتشو کنه. چیز خاصی نیست. ایشون به پسرتون نیازی نداره. اگه اینو صدا زده حتما یه چیزی هست که به صلاح خودشه. نه برو بهش بگو ما هیچ صلاح و نفعی ازش نمیخوایم. برو از طرف من عذرخواهی کن. برو. نمیتونم سرپیچی کنم، اینقدر شجاعتشو ندارم. ببینین التماس میکنم، خواهش میکنم بذاریم با هم بیاد لطفاً. پسر جان داری چی کار میکنی؟ دستتو بنداز پایین ببینم. و تو چطور میتونی منو مجبور کنی؟ نه خیر، من شما رو مجبور نمی کنم. من خودم جلوی شما مجبورم. خواهش میکنم بذارین این با من بیاد. هارون اینجوری نکن پسر، منو از این شیخ و مرشداش دور نگه. خاله جان من مدیونتون میشم، همه عمر مدیونتون میمونم. بذارین با هم بیاد لطفاً. ببین داری اذیتم میکنی. برو بهش بگو بلال نمیخواد بیاد پیشت. درسته، منم همینجا میشینم تا وقتی این با هم نیاد. من همینجا میشینم. پسر تو دیوونه شدی؟ خاله جان شما چرا نمیفهمین؟ من انقدر جرئت ندارم که از فرمانش سرپیچی کنم. پس همین الان برو بهش بگو که بلال دیگه اینجا نیست. من چطور میتونم بهشون دروغ بگم؟ خاله جان اگه من دروغم بگم اون یه آدم معمولی نیست. اون میتونه راست و دروغ رو زود بفهمه. خاله جان اون همه چیزو میفهمه. باشه هارون همینجا بشین تا هر وقت که دلت میخواد. اونم زود اینو میفهمه. آره باشه میشینم. مامان جان من باهاش میرم. پس چی فکر کردی حبیب؟
چای تو بگیر. دارم ازت چیزی میپرسم. آره خب منم صداش زدم. بذار حالا بیاد، منم باهاش صحبت میکنم. حبیب، من از انتخابات دارم حرف میزنم. امروز باید به مردم اعلام کنیم که از کدوم حزب حمایت میکنیم. آخه چه لزومی داره که الکی خودتو درگیر این قضیه کنی خانم؟ نه خیر، خیلی لازمه. اگه ما به مردم نگیم که از کدوم حزب حمایت میکنیم و بی‌طرف بمونیم، پس اونا هم بی‌طرف میمونن. شما خودت تصمیم بگیر که کدوم حزب رو حمایت میکنیم. چی رو داری میبینی؟ بالاخره این ازدواج کرد. تو اونی که باهاش ازدواج کرده رو دیدی؟ هنوز چهرهشو ندیدم. وقتی زن عشقشو به دست نیاره، اون وقته که با نفرت ازدواج میکنه. و مرد، اون وقت مرد چی کار میکنه؟ آقا هارون رنگرز اومده. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله. به حاج آقا خبر دادن، همین الان میاد اینجا. حاج آقا این بلاله و ایشونم مامان بلاله. حاج آقا میخوان با بلال تنهایی حرف بزنن، شما با من بیاین. بذار باشن. تو برو. به روی چشم آقا. بفرمایید. بلال، تو کارت چیه؟ من دیپلم دارم، دیپلم برق. شاغلم هستی بلال؟ نه خیر، ولی تصمیم دارم یه کاری شروع کنم، کار گوشی و وسایل الکترونیکی. واسه ازدواج چه برنامه‌ای داری؟ اول کارش رو به راه بشه، بعد ببینیم چی میشه.
دختری و مد نظر داری؟ نه خیر. هنوز به اونجا فکر نکردی. من دارم از تو میپرسم بلال. اگه دختری هست به من بگو. بله هست. همین جوری از سر بچگیش میگه حاج آقا. خب اون کی؟ تو همسایگیمونه. دختر دایی داداش هارونه. برای درس خوندن میومد پیش من. دختر خیلی خوبیه، اما ما هنوز چنین تصمیمی نداریم. وقتی شما از دختر خوشتون میاد بلالم خوشش میاد، پس چرا تصمیمی نداری؟ آخه اونا به غریبه دختر نمیدن حاج آقا. اگه شما بخواین من باهاشون حرف میزنم. نه خیر حاج آقا، ازتون خیلی ممنون. خیلی خوب باشه، منم همینم میخواستم بدونم. حالا دیگه میتونیم بریم؟ پاشو بلال پسرم، پاشو بریم. مامان شما حرف خودتون رو زدین نه؟ منم الان حرف خودم رو میزنم. حاج آقا، بین من و شما یه مشکلی وجود داره. خانواده اون مرید شما و ما مرید شما نیستیم. مامان منم خیلی گلسومو دوست داره، اما من بدون اون حتی نمیتونم به کس دیگه ای فکر کنم. سلام علیکم دایی. علیکم السلام. دایی اون من دایی. بله راستش من الان رفته بودم که راستش چی میخوای بگی پسر؟ حرفتو بزن، کار دارم. آره دارم میگم. راستش شما رو جناب شیخ فوری صدا زده. جناب شیخ صدام زده؟ اتفاق بدی که نیفتاده. نه خیر، اتفاق بد نمیدونم. به من که چیزی نگفتن. حتما یه چیزی گفته نه؟ قبلا که اینجوری صدام نزده بود. نگران شدم. آره منم نگران شدم. شما یه کاری کنین، خودتون برید، ایشون همه چی رو بهتون میگنه. ولی تو چرا اینقدر مضطربی؟ حالت خوبه پسر؟ آره خوبم. مضطرب نیستم، اما من برم جای مجید رو ببینم. با هم تماس گرفته بود. باید باش حرف بزنم. شما برید و بپرسید موضوع چی بوده. باشه میرم. پس شما زود برید. باشه دارم میرم. آخه چی داری میگی؟ راست میگم. واسه همین جناب شیخ دایی جان رو صدا زده. نه این ممکن نیست. دایی جان به نظر من 100% همین موضوعه. وگرنه خودتون فکر کنین جناب شیخ با بیلو چه کاری داره اونو خونش صدا بزنه، باش با احترام رفتار کنه؟ این چه معنی میتونه داشته باشه دایی جان؟ نه خیر، این ممکن نیست. جناب شیخ خیلی خوب میدونه ما به غریبه دختر نمیدیم. آره ولی جناب شیخ اینا هم میدونه که چی به صلاحمونه. آره اون میدونه چی به صلاحمونه، اما شیخ خانواده‌ای رو واسه وصلت انتخاب نمیکنه که هیچ احترامی نداره. اما فعلا که انتخاب کرده. بیلو الان با جناب شیخ بیعت کرده. دیگه
دیگه در نظر ایشون همه ما توی یه سطح هستیم. اما من مطمئنم که توی این حتما یه مصلحتی هستش که ایشون یه همچین تصمیمی گرفته. دارین چی کار میکنین؟ تو از اینجا میری. چرا؟ رفتنت از اینجا بهتره. مامان الان که همه چی درست شده و شیخشونم راضی شده، بهم قول داده که ازدواجمو با کلثوم درست میکنه. خب اونا نمیتونن رو حرف شیخ حرف بزنن. الان مشکل شما چیه مامان؟ تو نمیتونی اینجا ازدواج کنی. این چه حرفیه که میزنین؟ من اون دختر رو ناامید کنم؟ تنها بذارم و درم کسی که به خاطر من پیش شیخش رو انداخته؟ اون بچه است. هنوز فکر میکنه همه چی خاله بازیه. به خاطر فرار کردن از اون خونه داره تو رو اسیر اون خونه میکنه. چرا اسیر بشم مامان؟ آخه چرا اسیر بشم؟ من ازدواج میکنم و همسرمو میارم خونه، همین موضوع تموم میشه میره. اینقدر راحت نیست. برای تو که غیر ممکنه. من مامانتم، تو رو خوب میشناسم. تو با همچین خانواده ای نمیتونی کنار بیای. مامان منم مجبور نیستم کنار بیام. من دختر نیستم که خونه اونا برم. این چمدونتم بستم. دیگه میتونی از اینجا بری. شما که گفته بودین بدون من هیچ جایی نمیرین و از این به بعد با هم دیگه ایم. تو برو، منم پشت سرت میام. نه خیر، من دیگه هیچ جا نمیرم و اگه شما میخواین برین پس میتونین برین. خودتو نشون دادی. درست مثل باباتی آدم خودخواهی. در اصل شما خودخواهی میکنین. میخواین به خواسته شما راضی بشم. به خواسته خودم راضیت میکنم. من دارم زندگی تو نجات میدم. شما با زندگی من چه مشکلی دارین آخه؟ الان که حتی شیخشون هم دست رو سرم گذاشته چی میگین؟ رو سرت نه، بلکه رو گردنت. تو نمیخوای بفهمی. اونا میخوان زنجیر به پات ببندن. زنجیر بردگی. بردگی واسه چی؟ اونا که منو آزاد کردن مامان. از اون حس کم بودن که من درگیرش بودم. از چه احساس کمی حرف میزنی ها؟ اینکه تو مرید اون نبودی و الان اجازه داده که به پاش بیفتی و بهش التماس بکنی؟ مامان من که حاضر بودم پیش هر کسی به خاطر عشقم التماس کنم و اگه یادتون باشه من پیش شما هم التماس کردم. این عشق واسط گرون تموم میشه. تو اینو نمیفهمی. نه تنها پیش یه شیخ بلکه پیش یه قوم و قبیله باید سرخم بکنی. دومات بالاخره باید تو یه حدی حرف شنوی داشته باشه. این حرف تازه‌ای نیست. تو خونه تو حرف شنوی نیست. تو نمیتونی با اونا کنار بیای. زندگی خودت اون دختر رو داری نابود میکنی. چرا نمیخوای اینو بفهمی؟ اگه خونه بابام تو رگای منه پس بابام آدم حرف شنوی بود. تا جایی که من دیدم اون همیشه سرش خم بوده. پس درسته. میتونی بری. برو همون جایی که دلت میخواد. اما دیگه اینجا نمیمونی. مادر شوهرم اصلا با هم درست حرف نمیزنه. فکر میکنه من دست زرگری گرفتم و خونمون آوردم. ای بابا اینو بشنو. وقتی اون دختر چاقشو کسی انتخاب نمیکنه پس تقصیر تو چیه؟ وای خدا، تو همه فامیل یه واویلایی به پا شده که شاهزاده جوانشون از دست رفته. از اینجا هم دارن شاهزاده خانم میبرن آبجی کنیز. این گلیه ما کم کسی نیست که. خب بگو خانواده پسر نظرشون چیه؟ ای بابا، روزی 2 بار زنگ میزنن و میپرسن خبر خوب از خانواده اومد یا نه. در مورد جهیزیه چه نظری دارن؟ به نظر من که اونا واسه شاهزاده‌شون جهیزیه گرون در نظر دارن. وای زنمو، فعلا که خیلی مونده.
الان اونا دارن میپرسن سلیقه گلسوم چطوریه، در مورد لباسا و طلاهاش حرف میزنن، وسایل خونه و تخت خواب و اینا. آبجی واسه منم یکی رو پیدا کن. من اینجا تنهایی چی کار کنم؟ مگه تو خواستگار کم داری؟ دیوانه. ما داریم میگیم اول بزرگی ازدواج کنه بعد به فکر کوچیک میافتیم. من خواستگاراتو فعلا منع کردم. واقعا به ما هم بگو ببینم اونا کیا بودن. خب حالا میان، عجله نکنین، بذارین اول این ازدواج کنه بعد اونا رو صدا میزنه. بپرس دوتا دختر با هم دیگه نمیگیرن. خجالت بکش دختر. بیا بریم تو. بریم آشپزخونه بهم کمک کن، زود باش. مامان میدونین که ما دوتا بدون هم دیگه نمیتونیم زندگی کنیم، مگه نکنیم؟ 100 بار بهت گفتم اینجوری صداش نزن. زنمو اگه کلثوم بگم انگار یکی دیگر رو صدا میکنه. میخواد خونه شوهر بره به این اسم صداش میزنن. از زرگری که بهتره، مگه نکنی؟ میا یا نه؟ اومدم. خدا بخیر کنه. هی تو هم که بهش میخندی واسه اینو اون پر رو میشه. اونم اسمش مینوست ولی همه بهش میگن مینو. اون بدبخت که چیزی نمیگه. از وقتی حرف خواستگار شده این دختر اینجور قیافه گرفته. باید خوشحال باشی. اینجور خواستگار کجا پیدا میشه؟ ناشکر. گلسوم تو خیلی خوششانسی. اینجور خواستگارا زیاد نیستن، مثل ملکه ها زندگی میکنی. من که میرم. تو اینو بفهم. منو که دیوونه کردی این دختر. پسر جان برو اون بر. شما از زندگیتون راضی هستین آبجی؟ منظور چیه دختر؟ ماشاءالله همه چی خوبه. خونه خوب دارم، شوهرم کنارمه، بچه دارم، مراقب منم هست. همه چی خوبه. داداش هیدر رو اصلا یادتون نمیاد؟ منظور چیه؟ نکنه تو هم یکی دوست داری؟ نه اصلا، همینجوری دارم میپرسم. تا شب عروسیم خیلی بهش فکر میکردم، اما روز بعدش همه چی رو فراموش کردم. تو هم فراموش میکنی، همه همینطورن، یادشون میره. ببین عبدالغنی، مطمئناً برای من خانواده تو با ارزش‌تر از بقیه است. بله شیخ. واسه دخترت ام گلسوم 3 شب پشت سر هم استخاره گرفتم عبدالغنی، ولی نتیجهش خیلی عجیب غریب اومد. خیلی عجیب. اسم اون پسری که از طرف تو اومد حتی یه نشونه درستم نتونستم ببینم. اما یه نیروی خیلی قوی هر بار دستمو میگرفت و دم در خونه همسایت منو میبرد و نگه هم میداشت و به هم میگفت که سرنوشت ام گلسوم تو همین خونه است. اون رفت، مبارک باشه. مامان بیچارش خیلی داشت گریه میکرد. میدونی چی میگفت؟ گفت دفعه قبل به خاطر گلسوم اونو زدم و از خونه بیرون انداختم، ولی این دفعه اون خودش از خونه رفت به خاطر گلسوم. مینو کجا داری میری؟ میرم واسه عمو آبلیمو ببرم. لطفاً بگو دیگه چی گفت ها؟ دیگه هیچ چیزی نگفت، فقط داشت گریه میکرد و گریه میکرد. گوشیت کجاست؟ گوشیتو بده من، باید با بیلو حرف بزنم. حالا تو باید منتظر تماسش باشی، چون اون گوشیشو خونه گذاشته و رفته. नजर कोई आवे ना
دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.